هفته دی سال روز قیام شکوهمند دی ماه 1396. خامنه ای قاتل، ولایتش باطل، اصلاح طلب، اصولگرا، دیگه تموم ماجرا. می جنگیم، می میریم، ایرانو پس می گیریم. وای به روزی که مسلح شویم. ارتش آزادی بخش ملی ایران، شماره 5. شاه در مرحله پایانی پس از قیام مردم تبریز در 29 بهمن 56 می گفت اختشاشگران از آن سوی مرز می آیند. اما کار که بالا گرفت 8 ماه و نیم بعد در 16 آبان 57 به شنیدن پیام انقلاب ملت ایران اذعان کرد. من نیز پیام انقلاب شما ملت ایران را شنیدم. متاسفانه در کنار این انقلاب دسیسه و سوء استفاده دیگران از احساسات و خشم شما آشوب هرج و مرج و شورش نیز به بار آورد. موج اعتصاب ها نیز که بسیاری از آنها برحق بوده اخیراً تغییر ماهیت و جهت یافت تا چرخهای اقتصاد مملکت و زندگی روزمره مردم فلج شود. اکنون شیخ نیز با زبان و شیوه خاص خود به همان راه می رود. اینی که یه عده‌ای از این تجمع، از این انگیزه سوء استفاده کنن، بیان به قرآن دشنام بدن، به اسلام دشنام بدن، به پرچم اهانت کنن، مسجد رو بسوزانن، تخریب کنن، آتش بزنن، یه حرف دیگه است. اینا دو مقوله است، اینا رو با هم مخلوط نباید کرد. اونایی که درسته اونا رو باید دنبال کنیم، همه ماها. من نمیگم باید دنبال بکنند، خود بنده هم مسئولم، همه مو باید دنبال کن. خامنه ای گفت برای سازماندهی و عملیات و مدیریت اختشاشات 2 قرارگاه فرماندهی در همسایگی ایران تشکیل شده بود. خلیفه در هم شکسته ارتجا به گونه ای تحمیلی و ترسان به نقش ارتش آزادی و عملکرد مجاهدین و مقاومت سازمان یافته تحت عنوان رأس سوم مثلث سرنگونی گواهی داد. او به طور مکرر تأکید کرد آنچه را میگوید نه بر اساس تحلیل بلکه بر اساس خبر و اطلاع و قرائن اطلاعاتی آشکار و بر اساس چیزهایی است که از طرق اطلاعاتی به دست آورده است. در سخنان خامنه ای در سایت او آمده است قرائن و شواهد اطلاعاتی نشان می دهد که این قضایا سازماندهی شده بوده و در شکل گیری آن یک مثلث فعال بوده است. یک رأس این مثلث آمریکا و صهیونیست ها بودند که طراحی را انجام دادند. رأس دوم این مثلث یکی از دولت های پولدار خلیج فارس است که هزینه این نقشه را تأمین کرد و رأس سوم نیز پادوها بودند که مربوط به سازمان آدمکش منافقین هستند و از ماها قبل آماده بودند. او همچنین گفت مجاهدین سازماندهی می کردند که برن این اونه ببینن، کسانی رو در داخل نشان کنن، پیدا کنن که بهشون کمک کنن تا بیان به مردم فراخوان بدن. فراخوان رو اونا دادن، شعار نبگرانی بگذارن،
خب این شعاریه که همه خوششون میاد، با این شعار یه عده‌ای رو جذب کنن، مردم رو هم دنبال خودشون بکشن. هدف این بود. خامنه‌ای در پایان نتیجه گیری کرد حساب مجاهدین را از بقیه جدا کنید، تفاوت بگذارن مسئولین ما، مسئولین زیربط، بین اون کسی که بر اثر یه هیجانی همونی که عرض کردیم از فضای مجازی مثلا فرضون که احساساتی میشه، یه کاری میکنه، یه حرفی میزنه، با اون کسی که مرتبط با منافقینه. اینا با هم یکسان نیستن. یعنی که اعدام و قتل عام باید گردند تا دیگر کسی مثل آنها جرأت سرنگون کردن و ریشه‌کنی اصل ولایت فقیه را به خود ندهد. این هم که مجاهدین یک روز وابسته به شوروی و آمریکا و سپس عراق و دوباره وابسته به آمریکا می شوند، در شریعت و منطق ولایت تناقضی ندارد و لابد از توانمندی جادویی مجاهدین سرچشمه گرفته که می توانند به گونه ای فوق متناقض دولت‌ها و ابرقدرت‌ها را به بازی بگیرند. به گفته خامنه‌ای اکنون هزینه‌های مجاهدین را هم عربستان سعودی تأمین می‌کند. او گفت طراحی و فرماندهی قیام با آمریکا و اسرائیل است. پول و هزینه را سعودی می‌دهد. اما اجرا و عمل کار مجاهدین است. اینجاست که وحوش ولایت نعره‌های گوش خراش مرگ بر منافق سر می‌دهند که مقدمه شکنجه و آزار هزاران قیامی دستگیر شده است. این است ولی فقیه بیچاک دهان و برقصتر پریده که همچون سگ سوزن خورده لرزان و پریشان علیه فرزندان رشید ملت ایران پارس می کند. از تشکیلات و سازماندهی و مقاومت سازمان یافته به غایت می ترسد و در آن به عیان سرنگونی محتوم خود و رژیمش را می بیند. او بهتر از هر کس می داند که مجاهدین و شبکه اجتماعی قیام و کانونهای شورشی و هزار اشرف به راستی زن و مرد جنگ و رزماوران صحنه و میدانند. جز خلق قهرمان و به پا خواسته ایران از احدی طرح و فرمان نمی گیرند. در مورد تأمین هزینه‌های مجاهدین چه در ایران، چه در منطقه و چه در سطح بین المللی توسط عربستان، حتی در حد یک ریال هم خامنه ای سراپا دروغ و مزخرف می گوید. دو، ولی فقیه ارتجا در سخن پراکنی امروز 4 بار از اهانت قیام کنندگان به پرچم و آتش زدن پرچم، تخریب و آتش زدن و سوزاندن مسجد، دشنام دادن به قرآن و اسلام ناله سر داد. همه می دانند که پرچم و مسجد و اسلام و قرآن دروغ و بهانه است. اینها ابزار کار و اسامی مستعار خلیفه کذاب جور و ستم است. همه می دانند که از روز بالا گرفتن قیام و به زیر کشیدن و لگد کوب کردن و آتش زدن عکس های خامنه ای بود که همه شبکه های تلویزیونی رژیم پرچمشان را به دستور او آرم ثابت قرار دادند. از این رو همه می دانند
که زخم‌های درمان ناپذیر خلیفه ارتجا از رگبار شعارهای مرگ بر خامنه ایست که اکنون اجتماعی و توده‌گیر شده و دانش آموزان نوجوان و نونهال را هم فرا گرفته است. آفرین بر آنها و همه قیام آفرینان و قهرمانان کانونهای شورشی و ارتش آزادی بخش ملی و شعارهای ملی و میهنی و انقلابی آنها که رژیم را به لرزه درآورده است. خامنه ای حیا کن، مملکت را رها کن. مرگ بر خامنه ای. مرگ بر روحانی. شعار هر ایرانی مرگ بر خامنه ای روحانی. توپ تانک فشفشه آخون باید گم بشه. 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 حکومت آخوندی سرنگون سرنگون. حکومت آخوندی سرنگون سرنگون. حکومت آخوندی می جنگیم می میریم ایران را پس می گیریم. وای به روزی که مسلح شویم. Thank you.
کن به یاران آشنا، به مردان تیز قصد بیکار می کنم، به آنان که با بلم تباهی در را به چشم جهانیان پدیدار می کنم.